بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشنده مهربان. یاسین والقرآن الحکیم. یاسین، سوگند به قرآن حکیم. انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. که تو قطعاً از پیامبران ما هستی، بر راه راست اسلام قرار داری. تنزیل العزیز الرحیم. همان که از سوی پروردگار شکست ناپذیر مهربان نازل شده است. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تا گروهی را که نیاکانشان هشدار نیافتند و خود نیز غافلند درباره عذاب قیامت بیم دهی. لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون. به راستی که فرمان عذاب الهی بر بیشترشان تحقق یافته است، زیرا لجاجت می کنند و ایمان نمی آورند. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. مثال گمراهی کافران چنان است که گویی ما بر گردنشان تا چانه زنجیر نهاده ایم، چنان که سرهایشان بالا مانده است، لذا از انجام هر کار خیری عاجزند و راه هدایت را نمی‌یابند. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. پیش رو و پشت سرشان سدی قرار داده ایم و چشمانشان را با پرده غفلت پوشانده ایم تا حقیقت را نبینند. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ای پیامبر، برای کافران یکسان است که آنان را بیم دهی یا ندهی، در هر حال ایمان نمی آورند. انما تنذر من اتبع الذکر و خشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرة و اجر کریم. تو فقط می توانی به کسی هشدار دهی که پیرو قرآن باشد و در نهان از پروردگار رحمان بترسد، چون این کسی را به آمرزش و پاداشی ارجمند بشارت بده. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. یقینا ماییم که مردگان را زنده می کنیم و تمام کارهای نیک و بد و آثار باقی مانده از ایشان را می نویسیم و همه چیز را در کتاب روشنگر به شمار آورده ایم. واضرب لهم مثلا اصحاب القرية اذ جاءها المرسلون. ای پیامبر، برای کافران ماجرای مردم شهری را مثال بزن که پیامبران به سراغشان رفتند. اذ ارسلنا الیهم اثنین فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. آنگاه که 2 نفر از پیامبران را به سویشان فرستادیم، اما مردم تکذیبشان کردند. سپس با فرستادن پیامبر سوم آن 2 را تأیید و تقویت کردیم. آنان به اهالی شهر می گفتند ما فرستادگان الهی به سوی شما هستیم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. آنان در پاسخ گفتند شما بشری همانند ما هستید و پروردگار رحمان چیزی نازل نکرده است، شما فقط دروغ میگویید. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. پیامبران گفتند پروردگارمان میداند که ما قطعاً به سوی شما فرستاده شده ایم. و ما علینا الا البلاغ المبین. و ما وظیفه‌ای جز پیام رسانی آشکار نداریم.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. مردم گفتند ما وجود شما را شوم می‌دانیم، اگر از تبلیغ دست بر ندارید حتما سنگسارتان می‌کنیم و عذاب دردناکی از جانب ما به شما خواهد رسید. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. پیامبران گفتند شومی شما ناشی از کفر و گناهان خودتان است. آیا اگر به شما پند داده شود آن را شوم میپندارید؟ بلکه حقیقت این است که در ارتکاب گناه شما مردمی اسرافکارید. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. مردی از دورترین نقطه شهر شتابان آمد و خطاب به مردم گفت ای قوم من، از این پیامبران پیروی کنید. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. پیرو کسانی باشید که از شما پاداشی نمیخواهند و خود هدایت یافته اند. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. و چرا معبودی را نپرستم که مرا آفریده است و شما نیز به پیشگاه او بازگردانده میشوید. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. آیا به جای او معبودانی برگزینم که اگر پروردگار رحمان بخواهد به من زیانی برساند نه شفاعتشان به حال من سودمند خواهد بود و نه میتوانند مرا از عذاب الهی نجات دهند. إني إذا لفي ضلال مبين. اگر چنین کنم آنگاه یقینا در گمراهی آشکاری خواهم بود. إني آمنت بربكم فاسمعون. من به پروردگارتان ایمان آوردم و از مرگ هراسی ندارم، پس سخنانم را بشنوید. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. آن مرد به دست قومش به شهادت رسید. آنگاه به وی گفته شد وارد بهشت شو. او گفت ای کاش قوم من میدانستند که پروردگارم مرا آمرزیده و گرامی داشته است. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. پس از شهادت او برای هلاک قومش سپاهی از آسمان نفرستادیم و پیش از این نیز چنین نمی کردیم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. کیفر آنان تنها یک بانگ مرگبار بود، پس به ناگاه همگی هلاک شدند. يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ای افسوس بر این بندگان که هر پیامبری به سویشان آمد مسخره‌اش کردند. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. آیا ندیدند و نمیدانند که قبل از آنان چه بسیار نسلها را هلاک کرده ایم که دیگر به دنیا باز نمیگردند؟ وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ. و بدون استثناء در روز قیامت همگی به پیشگاه ما احضار خواهند شد. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. برای آنان که قیامت را باور ندارند زمین خشک نشانه عبرت آموزی است. ما به آن زمین زندگی بخشیدیم و از خاکش دانه های غذایی رویاندیم که انسانها از آن میخورند.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. و در آن زمین نخلستانها و تاکستانهایی پدید آوردیم و چشمه ها روان ساختیم. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. تا مردم از میوه آن بخورند در حالی که آنان در تولید این محصولات هیچ نقشی نداشتند. آیا در برابر این نعمتها سپاس نمیگذارند؟ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. پاک و منزه است پروردگاری که همه جفتها را آفرید، از گیاهان و درختان گرفته تا انسانها و حتی مخلوقاتی که مردم از آن آگاهی ندارند. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. شب نیز برای آنان نشانه دیگری بر قدرت الهی است که روز را از آن برکنار می کنیم و همه در تاریکی فرو می روند. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. و خورشید نیز پیوسته به سوی قرارگاهش در حرکت است. این تقدیر پروردگار شکست ناپذیر داناست. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. برای ماه نیز منزلگاه‌هایی مقرر نموده ایم تا سرانجام از قرص کامل به هلال و به شکل شاخه خشک خرما بازگردد. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. نه خورشید میتواند به ماه برسد و نه شب بر روز پیشی میگیرد و هر یک از کرات و سیارات در مدار خود شناورند. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. نشانه دیگر از قدرت پروردگار برای آنان این است که پدرانشان را در کشتی انباشته از سرنشین و بار حمل نمودیم. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. همچنین برایشان مرکب‌های دیگری مانند آن کشتی آفریده ایم. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. اگر بخواهیم آنان را غرق می‌کنیم که در این صورت نه فریادرسی دارند و نه از تقدیر الهی رهایی می‌یابند. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. مگر اینکه رحمتی از سوی ما شامل حالشان شود و تا زمانی معین از دنیا بهره‌مند گردند. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. هنگامی که به مشرکان گفته می شود از بدکاری حال و مجازات آینده خیش پروا کنید، باشد که مورد رحمت قرار گیرید، اهمیتی نمی دهند. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. هر نشانه ای از نشانه های قدرت و عظمت پروردگار که برای مشرکان عرضه می شود از آن روی می گردانند. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. و هنگامی که به آنان گفته می شود از آنچه الله به شما روزی داده است انفاق کنید، کافران به مؤمنان میگویند آیا ما به کسی غذا بدهیم که اگر الله میخواست خود به او غذا میداد؟ شما در گمراهی آشکاری هستید. و یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. و با تمسخر به مؤمنان میگویند اگر راست میگویید این وعده قیامت کی خواهد بود؟ ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
این منکران قیامت تنها در انتظار بانگی مرگبار هستند که ناگهان در حالی که به کسب و کار و امور دنیا مشغولند آنان را فرا میگیرد. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. پس در آن هنگام نمی توانند به کسی وصیت کنند و نه به سوی خانواده خود بازگردند. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. و هنگامی که برای دومین بار در سور دمیده شود ناگهان از قبرهایشان بیرون میآیند و به پیشگاه پروردگارشان میشتابند. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. و با ناباوری میگویند وای بر ما، چه کسی ما را از قبرهایمان برانگیخت. به آنان گفته می شود این همان روزی است که پروردگار رحمان وعده داده بود و پیامبران درباره این رویداد راست می گفتند. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. برانگیختن مردگان از گور تنها یک بانگ هولناک خواهد بود، پس ناگهان همه جمع می شوند و در پیشگاه ما حاضر خواهند شد. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. ای مردم، در آن روز به هیچ کس ذره ای ستم نخواهد شد و فقط در برابر آنچه در دنیا کرده اید پاداش خواهید یافت. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. در این روز اهل بهشت با شادمانی سرگرم نعمتهای الهی هستند. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. آنان و همسرانشان در سایه‌های گسترده بهشتی بر تخت‌ها تکیه زده‌اند. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. در آنجا هر گونه میوه و هر چه بخواهند برایشان فراهم است. سلام قولا من رب رحیم. سخنی که از جانب پروردگار مهربان به آنان گفته می شود سلام است. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. آنگاه به مشرکان خطاب می شود ای گناهکاران، امروز از مؤمنان جدا شوید. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای فرزندان آدم، آیا با شما پیمان نبستم که شیطان را نپرستید که دشمن آشکار شماست؟ وأن اعبدوني هذا صراط مستقیم. و اینکه تنها مرا بپرستید که راه راست همین است. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. بی تردید شیطان بسیاری از شما را گمراه ساخت، آیا نمی اندیشید؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون. این همان دوزخی است که به شما وعده داده میشد. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اکنون به سزای کفرتان به آن آتش وارد شوید. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. امروز بر دهانهایشان مهر می نهیم و دستهایشان با ما سخن می گویند و پاهایشان به گناهانی که می کردند گواهی می دهند. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. و اگر بخواهیم بی تردید چشمانشان را محو می کنیم، پس با چشم بسته به سوی راه بهشت از یکدیگر پیشی می گیرند، اما مگر کجا را می بینند؟ ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
و اگر بخواهیم ظاهرشان را تغییر می دهیم و چنان آنان را در جای خود مسخ و زمینگیر می کنیم که نتوانند گامی به پیش بگذارند یا به عقب بازگردند. و من نعمره ننکسه فی الخلق افلا یعقلون. و ما به هر کس عمر طولانی بدهیم او را به حالت ناتوانی ذهنی و بدنی دوران کودکی برمیگردانیم. آیا درباره قدرت پروردگار نمی اندیشند؟ وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. ما به پیامبر شعر نیاموخته ایم و شاعری شایسته او نیست. آنچه آموخته ایم اندرز است و قرآنی روشنگر. لینذر من كان حیا و یحق القول علی الكافرین. تا هر کس را که زنده دل باشد بیم دهد و عذاب بر کافران محقق گردد. اولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا انعاما فهم لها مالكون. آیا ندیدند که ما برایشان چارپایانی آفریده ایم که مالک آنها هستند؟ وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. و آنها را در خدمت ایشان گماشتیم تا بر برخی سوار شوند و از گوشت برخی دیگر تغذیه کنند. ولهم فيها منافع ومشارب افلا يشكرون. و از آن حیوانات بهره های دیگر و نوشیدنی دارند. آیا سپاس نمیگذارند؟ واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. آنان به جای الله معبودانی برای خود برگزیدند به این امید که آنها یاریشان کنند. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. آن معبودان بیجان قادر به یاری مشرکان نیستند و آنان به همراه بت‌هایشان در عذاب دوزخ حاضرند و از یکدیگر بیزاری می‌جویند. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. ای پیامبر سخن آنان تو را غمگین نسازد. بیگمان ما هر چرا که پنهان و آشکار می‌کنند به خوبی می‌دانیم. اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين. آیا انسان ندیده است که ما او را از نطفه‌ای آفریده ایم؟ آنگاه او مراحل رشد را طی کرد و سپس دشمنی آشکار شد. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. او برای ما مثالی زد و آفرینش خود را فراموش کرد و گفت این استخوان‌های پوسیده را چه کسی دوباره زنده می کند؟ قل یحییها الذی انشأها اول مره وهو بكل خلق علیم. ای پیامبر در پاسخ بگو همان کسی زندهش می کند که نخستین بار آن را پدید آورد و او به هر آفرینشی داناست. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. همان کسی که از درخت سبز برایتان آتش پدید آورد و شما در صورت نیاز خود از آن درخت آتش می‌افروزید. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. آیا کسی که آسمانها و زمین را آفریده است نمیتواند همانند انسانها را پس از مرگشان دوباره بیافریند؟ آری میتواند و او آفریننده داناست. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. فرمان او چون چیزی را اراده کند این است که به آن میگوید موجود شو، پس بیدرنگ موجود می شود. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. پس
پاک و منزه است، پروردگاری که حاکمیت و اختیار همه چیز به دست اوست و همگی به سوی او بازگردانده می‌شوید.